با عرض درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با زنگ سلامت 426 در خدمت شما. در این روزها خب هممون غمگین و ناراحت هستیم و هدف این برنامه صحبت کردن در رابطه با سلامته، ولی وقتی که هزاران نفر در جلوی چشم شما عزیزان جانشون از دست دادن و ده ها هزار نفر حتی چشماشون از دست دادن، نابینا شدن، واقعا صحبت کردن در رابطه با موضوعات سلامت آدمو تحت تاثیر قرار میده و شاید اصلا زبان آدم بند میاد که با دیدن چنین تصاویری از سلامت بخوایم صحبت بکنیم. ولی خب همینجوری که میدونیم چاره‌ای نداریم جز ادامه به مبارزه و تا رسیدن به آزادی ایران عزیزمان. هممون در هر جای دنیا همچنان به مبارزات ادامه میدیم. یه پیامی از اینستاگرام برای من یکی از عزیزان فرستاده، فقط اون قسمت اولش دیدم نوشته جاویدنام شد پسر من امیر حسین. نتونستم این پیامو باز نکنم. دیدم یکی از مادرای از یک شهرستان کوچیکی مثل شیروان و خراسان شمالی میگه دکتر جا فریاد و صدای ما رو به جهان برسونید، پسر من امیر حسین شیخپور رو کشتند، به قتل رساندند. جوون نازنینی که شاد بود، کارشو میکرد و همچنین ده ها نفر در روستاها و شهرهای کوچک که متاسفانه اسامیشون به جهان هنوز نرسیده. خب معمولا اخبار در شهرها و مراکز استانی بهتر به جهانیان میرسه به خاطر امکانات بیشتر، ولی حتی طبق اخباری که به دست من رسیده در کوچکترین روستاها هم رفتن 5-6 نفر از جوانان رو دستگیر کردن و هزاران نفر در معرض خطر اعدام هستن. به همین لحاظ ماها تا آخرین لحظات سرنگونی این حکومت بایستی همچنان به مبارزه ادامه میدیم. از اینجا باز هم به نوبه خودم و سایر همکاران به شما عزیزانی که عزیزی رو از دست دادین تسلیت عرض میکنم و در عین حالی که غمگین هستیم چاره‌ای جز مبارزه نداریم. خب در رابطه با تعداد و آمار جاویدنامان عزیزمان آمارهای خیلی زیادی و متفاوتی اومده بیرون که همتون احتمالاً شنیدید، شمایی که در داخل هستین به چشمتون دیدین و لمس کردین. ولی برای اینکه یک جزئیات و مطالب خیلی مهم و از زبان یکی از بهترین متخصصان هموطنمون بشنویم، در این برنامه جناب پروفسور دکتر امیر مبارز پرستار رو دعوت کردیم که در اول برنامه یک معرفی مختصری از خودتون بکنید، هرچند بینندگان شما رو میشناسن، تا به ادامه در رابطه با این مقالات شما صحبت کنیم. درود بر شما جناب محمدزاده. اولا من تشکر میکنم از دعوتتون و با کمال میل در خدمتتون هستم. حرف من چشم پزشکی، در واقع جراح چشم پزشک هستم و در کادر علمی کار میکنم و در 3 کرسی تعلیم مشغول هستم. به غیر از این از لحاظ فعالیت سیاسی برای ایران عزیزمون جزو کادر پروژه شکوفایی ایران هستم که برنامه‌های سیاست‌های کلان ایران فردا رو روش کار میکنه. درود بر شما، خیلی خوش اومدیم به برنامه. خب پروفسور، در رابطه با این آمار آخری که تا به حال داریم، خب میدونم شما مقاله در حال دسترس یک مقاله آنگوینگ در حال کار روی این مقالات هستین. در رابطه با آخرین آمار یه به طور خلاصه بفرمایید که ما در حال حاضر چه تعداد عزیز رو از دست دادیم؟ اگه اجازه بدید من این مقدار توضیح بدم که این آمار پایش چیه و از کجا آمده، چون که ما در همون روزهای اول انقلاب ملی دیدیم که این ارقام زیادی به احتمال زیاد خواهد بود و فقط تخمین های مختلفی بود. ارقامی بود که خود جمهوری اسلامی اعلام کرد که 100% از حقیقت بسیار بسیار دور بوده و امروز حتی ارگان های خودشون مثلا نهاد وزارت بهداشت ارقام دیگه اعلام میکنه و نهادهای دیگه ارقام دیگه اعلام کنه. یعنی ضد و نقیضگویی اونم به نوسان بسیار بسیار بالا، مثلا به 5000 تا 20000 تا، این نوسان بسیار بسیار بالایی که نشون میده فقط هدف دروغگویی و پوشاندن حقیقت که متاسفانه در این سیستم دیگه تبدیل به عادت شده و کسی اصلا تعجب نمیکنه در این مورد.
پایه کاری ما این بود که تا اونجا که بتونیم به ارقام میدانی و ارقام بالینی دسترسی پیدا بکنیم، چون این تنها مدرکیه که به هر حالت میشه روش حساب کرد. حالا رو این پایه میشه روی روش های علمی که در سطح جهانی خودشون رو راستازمایی کردن که چجوری بتونیم از آمار بالینی به آمار کلی برسیم، مخصوصا در پزشکی نبردی و جنگ. کارهای علمی شده روی این کار و این احتیاجی نیستش که ما تخمین رو ابتدا به صفر رو به اصطلاح تخمین شخصی بکنیم، بلکه پایه‌های علمی برای این کار وجود داره. هدف ما این بود که ما به یک پایه پایدار رقمی از ارقام میدانی و بالینی دسترسی پیدا بکنیم که از اونجا بتونیم به اصطلاح یه حد تخمین بالا و یه حد تخمین پایین رو اعلام بکنیم. حالا این ارقام از کجا میاد؟ ببینید، این برمیگرده به حدود 2 سال پیش، انقلاب مهسا. موقعی که انقلاب مهسا ایجاد شد، اتفاق افتاد، همونطور که خود شما هم در اون روزها خیلی فعال بودید، همه سعی کردن که از کادر درمان چه خارج و داخل از کشور ببینن که سهمشون چیه. من در آلمان زندگی میکنم. اینجا حداقل ما در عرض 48 ساعت 450 عضو کادر درمان در یک گروه واتساپ جمع شدن که بتونن تا اونجایی که بتونن کمک رسانی بکنن به مجروحین در ایران، که اونجا خودشون نشون داد که بیشترین جراحت های صورت و چشم بودن که بدین وسیله کار به اصطلاح کارگروه چشمی فعالتر از همه شد. حالا ما برای اینکه این کار رو بتونیم خوب انجام بدیم، شبکه سازی کردیم با همکارانمون در ایران، ابتدا در بخش چشم پزشکی و سپس خب معمولا بیمارستان چشم پزشکی تخصصی وجود داره، ولی خب در خارج از شهر بزرگ که نگاه کنید بخشی هستن از بیمارستان دیگه مثل بیمارستان دانشگاه و غیره. اینجا بود که ما این شبکه سازی رو شروع کردیم به چند هدف. هدف اول این بود که یک مستندسازی اینجا بشه، یعنی این بله. اتفاقاتی که در ایران میفته، این جرم‌های ضد بشریت که داره اتفاق میفته، باید اینجا سندی ایجاد بشه بهش و مکتوب بشه و اینها باید قابل اثبات باشه. یعنی وقتی که روزی این کارها به جلوی دادگاه میکشه، ما باید اسنادی در دست داشته باشیم که بتونیم به عطف این اسناد بتونیم جرم رو و کسی که این جرم رو مرتکب شده به جزای قانونی خود برسونیم. ولی رده اول اینی که آمارگیری کنیم، رده دوم اینی که از این ماکرو استاتیستیک بریم به مایکرو استاتیستیک، یعنی بتونیم به همون کیس ها هم برسیم که ببینیم واقعا در اون پروفسور کیس ببخشید حرفتون رو قطع میکنم. سپاس از این توضیحات در رابطه با این متدولوژی کارتون که من مقالتون رو خوندم، خب هنوز تکمیل نشده، خیلی علمی و پایه اصولی داره. بعد از این مرحله به همون مرحله راستی آزمایی داده ها، و چون شما داده های خیلی زیادی دارین، اینجوری نیست که بگیم فقط 30,000 نفر کشته شده، 10,000 نفر چشمشون از دست دادن. این مرحله راستی آزمایی که مهمترین قسمت ریلایبیلیتی بودن مقالات علمی هست، و اینو به طور خلاصه اگه بگین چجوری شما با تا جایی که مسائل هموطنان کسی جانش در خطر نیفته و بیمارستان و کادر درمان اگه توضیح بدین سپاسگزار میشم. ببینید، تمام ارقام پایش از ایران و از کادر درمان و این کادر درمانی که با ما کار میکنن، اون شبکه‌ای که خدمتتون گفتم اون موقع 2 سال پیش ایجاد شد که ما با بسیار از همکارانم در کنفرانس‌های بین‌المللی دیدار شخصی هم داشتیم و روی این کار و این پروژه کار کردیم، به پایه علمیه و همون حالتی که مقالات علمی ایجاد میشه، یعنی اون پایه‌ای که راست‌آزمایی باید بشه، ما با همون روش و همون متدولوژی پیش رفتیم. و این حالت داره این که در هر بیمارستان اولا مبدأ ارقام از اون افرادی بودن که آگاه و دسترسی به این ارقام داشتن، یعنی در سطوحی بودن که واقعا به آمار خود بیمارستان و ارقام بیمارستان دسترسی داشتن. بیشتر نمیتونم بهش گفتم متاسفانه، ولی بله. به هر حالت خیلی افراد وسیع هستن. مراکز خصوصی هم بودن،
مراکز دولتی بودن یا خصوصی هم نه بودن؟ نه، دولتی هم بودن و خصوصی هم بودن. البته بله. بیشتر مراکز دولتیه، بیشتر مراکز هم دانشگاهیه. بله. یعنی ما شبکه رو شبکه دانشگاهی شروع کردیم، اینو تا این حد مهم. میتونم بگم. ولی در شهرهای مختلفی به خصوص تهران مراکز خصوصی هم بخش بزرگی از این آسیب دیدگان رو درمان کردن. در نتیجه دسترسی به اونها هم بسیار بسیار مهم بود. ما سعی کردیم در تمام بیمارستان ها حداقل هر رقم رو از دو منبع مختلف وریفای کنیم و تایید کنیم که یک منبع فقط نباشه. حداقل فاصله زیادی بین این دو تخمین در داخل به اصطلاح بیمارستان نباشه. البته گاهی اوقات شما از یک بیمارستان با مثلا فاصله یک روز ممکن بود ارقام بسیار بسیار متفاوتی بگیرید که این طبیعیه، به خاطر اینکه تعداد کشته شدگان و تعداد آسیب دیدگان ساعت به ساعت تغییر میکرد. این رو که بهتر امروزی که میدونیم عمر فاجعه به احتمال زیاد چقدره، بله. کاملا قابل توجیهه که این البته برای ما اون لحظه قابل توجیه نبود، ولی خب بعدا متوجه شدیم که نه، این واقعیته که اینقدر این ارقام تغییر دارن. و متاسفانه داره آمار روز به روز بیشتر میشه، درسته؟ یک اگه اشاره هم به این آماری که فعلا شما به دست آوردین بفرمایید برای بینندگان، سپاسگزار میشم. 100%. ببینید این ما الان روی ورژن 3 این آمار کار میکنیم. در اولی اگه خاطرم باشه 14,000 یا 13,800 نفر رو اعلام کردیم. اون آمار اولی بود که در واقع به قطع اینترنت برخورد و ما یه مقدار ارتباطمون با ایران کمتر شد، ولی دوستان در ایران کار خودشون رو ادامه دادن. یعنی اونا ارقام رو جمع کردن. ما 8 هماهنگ کننده در سطح کشوری داریم که اینها ارتباطات رو در داخل کشور با بیمارستان‌های بزرگ شهر مختلف همیشه برقرار کردن. البته مدتی هم بود که خودتون میدونید تلفن و اینترنت و هیچی در داخل ایران کار نمی‌کرد. در نتیجه یک هفته 10 روز بعد ما تونستیم این گزارش رو بهروز کنیم. ارقامی هستش که امروز خدمتتون میتونم عرض کنم که شهر به شهر آمدیم. در گزارش اول ما بیمارستان ها رو قید نامی کردیم، ولی شهرها رو آمار کلی ندادیم، برای اینکه جای پترنی پیدا نشه که روی این به اصطلاح بتونن پیدا کنن که از کدوم بیمارستان و چه کاری اومده. چون تعداد بیمارستان ها در گزارش دوم به حد چشمگیری بیشتر شد و دسترسی ما به ارقام بیمارستان ها بیشتر شد، تصمیم گرفتیم این بار دیگه از اسامی بیمارستان نامی نبریم. و به خاطر اینکه خب بیمارستان کوچیک درش بودن، بیمارستان های استانی درش بودن، شهرستانی بودن، شهری بودن، بله. دانشگاهی بودن، اینها ارقام بیشتر شدن. در نتیجه ما تقسیم کردیم به خاطر حفظ امنیت دوستان و همکاران و مریضانشون به شهرها که این ارقام افرادی که جاویدنام شدند، مثلا من میخونم براتون: تهران 8354 نفر، مشهد 2893 نفر، جانباخته اصفهان 1935 نفر، کرج 1753 نفر، شیراز 1920 نفر و ارقام مشابه 1920 نفر رو هم در قم، اهواز و کرمانشاه داشتیم. و بقیه ارقام مثلا در رشت 986 که من مطمئن هستم در رقم رشت به خاطر مشکلات دسترسی به ارقام عادی این رقم بسیار بسیار بالاترم پایین بره. تره. بله بله، بالاتر باید بوده و این رو در گزارش بعدی هم تایید کردیم که این ارقام بالاتر هست، که فعلا اون گزارش رو برای 15 فوریه داریم آماده میکنیم. یه مقدارم در اون گزارش بیشتر به آرایش جراحت ها میرسیم و طریقه سیستماتیکی که اینجا به کار برده شده از لحاظ علمی و پزشکی و پزشکی قانونی بله. و چند دکتر، کارشناس. بله. اون ورژنی که من اتفاقا اون ورژنی که فرستادین لطف کردین و برای پزشکان بدون مرز از طرف انجمن ملی سلامت راضی هم اتچ کردین فرستادیم، اون ورژن دومی بود پس، درسته؟ بله بله، این ورژن بله. آخری که الان در آها. دستتون هست، ورژن بعد سوم هنوز در دسترس نیست. بله. عرضم بزرگتون که آماری از اعدام شدگان بعد از 19 دی ما به بعد تا الان در دست داریم؟ ببینید آخر آمار در همون گزارش قید شده و اینها از همکاران
دیگه من تا حدی که میتونم باز کنم میگم که در نهاد پزشکی قانونی هستند. بله. و اینها تونستن به ما برسونن که فقط در 4 شهر در اون گزارش بوده: 468 نفر در تهران، 214 نفر در مشهد، 121 نفر در قم، 167 نفر در شیراز. ارقام جدید در دست داریم که فاصله بسیار بسیار زیادی بیشتر بسیار داره با زیاده. این و بیشتر شده، ولی در حال تایید کردن ارقام و وریفای هستیم که هنوز من آپدیت بشه. با بله این رو نمیتونم هنوز خب بیان کنم. برسیم به عزیزانی که چشماشون از دست دادن. خب دکتر خودتون دیدین ما در این بله. 2-3 سال بعد از انقلاب ژینا چندین نفر که اومدن بیرون فعالیت و مبارزات میکنن از نزدیک شاهدشون بودیم، در کنفرانس های مونیخ مثلا بودن و در مقالات من دیدم که آمار عزیزانی که چشمشون ساچمه خورده با اینکه نسبت به انقلاب ژینا حس من اینه که کمتر به ساچمه میزدن، فقط دیگه شلیک گلوله جنگی بود بیشتر، ولی در رابطه با آسیب‌های چشمی شما چه آماری رو دارید در حال حاضر؟ ببینید، چون معمولا آسیب‌های چشمی به درصد تظاهرات کنندگان هست و چون تظاهرات کنندگان خیلی خیلی این بار بیشتر بودند و خب به تناسب همون ما آسیب دیدگان چشمی بسیار بسیار زیادی داریم و تخمین کلیشون الان حدوداً یعنی کیس هایی که به ما رسیده حدود 23,000 کیس در سطح کشوری فقط از بیمارستان های فوق تخصصی چشم هستن، اونهایی که جراحی تام و تمام رو در خدمت دارند: جراحی رتین، جراحی تراماتولوژی قرنی، بانک قرنی. اینا این بیمارستان ها هستن، بیمارستان های کوچک نیستن. فقط از اینها 23,000 کیس رو گزارش شده که تخمین کشوری رو ما بسیار بسیار محتاطانه پیش رفتیم، به خاطر اینکه این مدارک رو میخوام به مثلا سازمان ملل متحد و غیره ارائه بدیم که ارائه دادیم. در نتیجه در حالت تخمینی ما بیشتر از 20% ارقام کور رو حدس نزدیم، یعنی ما فکر کردیم که 20% فقط جزو افرادی ارقامی هستن که در این هارد دیتا به قول معروف نیستند و ما به صورت تخمینی به این رقم نزدیک شدیم که این میرسیم به حدود 30,000 نفر آسیب دیده چشم. وقتی که با دوستان در بیمارستان فوق تخصصی چشم، همکاران عزیزم صحبت میکنن، واقعا اون روزها رو به حالت جنگی اعلام میکنن و تمام تیم ها مثلا حالا یک رو من میتونم اسم ببرم چون که خود دوستانم حتی در رسانه های ایران در این مورد صحبت کردن: بیمارستان فارابی در تهران که یکی از قطب‌های چشم پزشکی خاورمیانه هست. من اگه اشتباه نکنم 12-15 فقط بخش عمل اونجا وجود داره. در اینها واقعا 24 ساعت 48 ساعت کار شده. مقدار زیادی از کیس ها رو با هماهنگی به بیمارستان های دیگه مثل بیمارستان نور در تهران انتقال دادند و واقعا پزشکان به حد مرز توانایی بدنی خودشون رسیدند که بتونن به این کار برسن. این بار یه مقدار به اصطلاح تخلیه های چشم خیلی بیشتر بوده. دلیلش هم میتونم خدمتتون بگم، اونم که شدت جراحت. بله، شدت جراحت و اینکه تعداد مجروحان. این یه مسئله خیلی خیلی تاثیرگذاره اینکه تخلیه چقدره. چرا؟ چون موقعی که شما در 2 سال پیش قیام مهسا تعداد بسیار بسیار بالا بود، ولی تقریبا میشه گفت در تمام کیس هایی که ما گزارش ها رو دیدیم و کم نبودن، دیدیم که پزشکان تونستن تا اونجا که تونستن برای ترمیم و نجات چشم هر تک تک این عزیزان حد اکثر کار کردن. این معنیش چیه؟ معنیش اینه که شما یک مریض رو در یک سالن عمل ممکنه 3 تا 4 ساعت زیر عمل داشته باشید که در این فرصت کسی دیگه طبیعتا نمیتونه عمل بشه. ولی تجربه 2 سال پیش این درس رو به چشم پزشکی داد که در چند آرایش به خصوصی که وقتی که این جراحت وجود داشته باشه، در آخر خط یعنی 1 سال 2 سال بعد ما دوباره به تخلیه میرسیم چون این چشم قابل نجات نیست. در نتیجه این همکاران در کیس هایی که میدیدن که اگه حالا ما 4 ساعت عمل کنیم یا اینکه 20 بار عمل کنیم تو این چشم، ولی به احتمال
90 تا 100% آخر کار به تخلیه میرسه، چون این چشم دید نخواهد داشت و فقط درد خواهد ساخت. بله. به تخلیه کشید که این بار این تصمیم گیری جور دیگه انجام داده شده و به خاطر اینکه مریضان این دوره درد و به اصطلاح عملهای پشت سر هم رو نداشته باشن، در مواردی که معلوم بوده روی تجربه قابل نجات نیست، یک راست به طرف تخلیه رفتن. در نتیجه درصد تخلیه این بار خیلی بیشتر از دفعات قبل بالاتره. بود. درود بر شما و سپاس از زحماتی که میکشید. خب پروفسور پرستا، با توجه به روابطی که شما با کادر درمان دارید و انجمن سرازی و همه ماهایی که در رشته‌های مختلف سلامت هستیم، نسبت به سایر گروه ها روابط بیشتری با داخل داریم با کادر درمان و یکی از مشکلاتی که واقعا بیش از حد در این دوره باش مواجه بودیم، امروز با یکی از همکاران صحبت میکردم، گریه میکرد، میگم من از سر کار اومدم دارم دیوونه میشم، گریه میکرد یه نیم ساعت واقعا. و این فشارهای روحی روانیه که یه دکتر، یه پرستار در این روزها دست پنجه نرم میکنه و تحت فشار خیلی زیاده، و از یه طرف دیگه فشارهای امنیتی که روی این عزیزان هست. در این مورد هم به طور خلاصه اگه یه چند جمله بفرمایید. ببینید که بحث بسیار بسیار مهمیه که شما مطرح کردید، با خاطر اینکه این عزیزان موقعی که همکاران محترم ما در هر بخشی که بودن تا اونجایی که تونستن کمک کردن، من با همکارانی صحبت کردم که موقعی که کنسرت های خون دسترسی بهش نبود و اصلا اجازه نداشتن که به مجروحین کنسرو خون بدن، خود دوستان رفتن و از خودشون به مریضاشون خون دادن که بتونن این مریض را نجات بدن. بین اونها کودکان بودن، بین اونها خانم‌های باردار بودن و اینها صحنه‌های جنگی هستش که به هر حال حتی یک کادر درمانی که هر روز با این کار، با این تصمیم گیری ها مواجه هست، با این شدت نمیتونه ازش بگذره بدون اینکه واقعا آسیب روحی ببینه، برش ایجاد مخصوصا بشه. که عضو میخوام میان کلمه جنگم با حکومتی که قرار از شما محافظت کنه باشه، لااقل با یک کشور خارجی بود باز دردش کمتر بود. این مشکل اصلی کادر درمانه که حکومت خودت بیاد هموطناتون رو بکشه و بعدش بیاد توی پرستار دکتر کادر درمان رو بگیره، بگه یا اطلاعات اینا رو به من بده. یا الان صدها نفرشون زندانی کردن، بازداشت شدن متاسفانه. در این مورد هم آماری دارین شما؟ بله، مواردی هستش که بازداشت شدن. البته آمار این بخش دقیق نیست و تا به حال موارد بسیار زیادی بودن که اونجا هم تحت فشار شکنجه روحی قرار گرفتن، تهدیدهای بسیار بسیار وحشتناکی بهشون شده. تا به حال، تا این لحظه هنوز ما حکمی مثل حکم اعدام یا غیره نداشتیم فعلا، خوشبختانه یا بدبختانه، و هر حالت خوشبختانه که این عزیزان هنوز بین ما هستن. و به این طریق این یه چیزی رو فقط به ما نشون میده و اینه که چقدر این رژیم به اصطلاح دیگه به آخر خط کشیده. چرا؟ چون وقتی که شما قوانین روانشناسی رزمی رو نگاه میکنید یا روانشناسی جنگی رو نگاه میکنید، یک ارتش یا یک نیروی انتظامی به خاطر اینکه چشمهای سر حضور خودش رو نسبت به رحم کردن یا انسان دیدن طرف جلو ببنده، اول یک تصویر دشمن رو اونجا طرح میکنه. یعنی میگه این دشمن شماست، یا اون زنده است یا شما زنده این، یعنی اینجوری پیش میره. الان سپاه و بسیج و نیروهای انتظامی ملت ایران رو به عنوان دشمن تعریف کردن. دکتر پرستا، ما به آخر برنامه میرسیم. امیدوارم که مردم شجاع و صبور ما و شجاع ما که همه ماها در خارج واقعا همه دنیا در واقع میتونیم بگیم که تحت تاثیر این شهامت قرار گرفتن و به همون خاطر هم فشارهای کشورهای مختلف غربی روی این حکومت ضحاکی بیشتر شد و بدون تردید تحت رهبری شاهزاده رضا پهلوی که با خردمندی این حرکت رو مدیریت میکنن، مردم ما به پیروزی میرسند. اگه در حد یک جمله نکته‌ای دارید بفرمایید، ولی من امیدوارم در برنامه‌های بعدی هم در خدمتتون باشیم تا بینندگان از آخرین اطلاعات در جریان باشن. من مطمئن هستم که تمام این خونهایی که ریخته شده به نتیجه خواهد رسید، ایرانمون آزاد خواهد بود و این روز رو که نه چندان دور هست
حتما همگی با هم خواهیم دید و جشن خواهیم گرفت و برای این روز لحظه شماری میکنیم. درود بر شما و درود به مردم شریف ایران. تا آخرین لحظات همه با هم به مبارزه ادامه میدیم و پاینده ایران جاوید شاه. سپاس از شما.